بسم الله الرحمن الرحيم. Page number 37. Exercise تشديد جزم. Sign of duplication. ميم را زبر مر، را واو پیش رو، مرو. وقف. مرو. را با زبر رب، با یا زیر بی، ربی. وقف. ربی. میم دال پیش مد، دال تا زبر دت، مدت. وقف. مدت. ح قاف پیش حق، قاف تا زبر قد، حقت. وقف. حقت. خافا زبر خف، فا تا زبر فت، خفت. وقف. خفت. تا با زبر تب، با تا زبر بت، تبت. وقف. تبت. تا زبر تا، خا لام زبر خل، تخل. لام تا زبر لت، تخلت. وقف. تخلت. قاف دال زبر قد، دال میم زبر دم، قدم. تا پیش تو، قدمت. وقف. قدمت. واو صاد زبر وص، صاد با پیش صب، والصب. ح زیر حی، والصبح. وقف. والصبح. واو شین زبر وش، شین میم زبر شم، والشم. سین زیر سی، والشمس. وقف. والشمس. واو شین زبر وش، شین فا زبر شف، والشف. عین زیر عی، والشفع. وقف. والشفع. با صاد زیر بس، صاد با زبر صب، بالصب. را زیر ری، بالصبر. وقف. بالصبر. Exercise without hijjah, direct. مروا. وقف. مروا. ربي. وقف. ربي. مدت. وقف. مدت. حقت. وقف. حقت. خفت. وقف. خفت. تبت. وقف. تبت. تخلت. وقف. تخلت. قدمت. وقف. قدمت. والصبح. وقف. والصبح. والشمس. وقف. والشمس. والشفع. وقف. والشفع. بالصبر. وقف. بالصبر. صدق الله العظيم.